چگونه میتوانیم موانع قیام رو کنار بزنیم و راه قیام رو باز بکنیم؟ چه بکنیم؟ ببین شما باید چه کنید؟ باید دونه دونه این موانع رو کنار. این موانع چجور کنار داده میشه؟ این موانع افراد نمیتونن این موانع رو کنار بزنن. کنار زدن این موانع نیاز به یک مقاومت سازمان یافته داره، نیاز به یک پشت داره. ببین ما با یک رژیم درگیر هستیم. این مردم و این مقاومت در پیوند با هم میتونن چیکار کنن؟ این موانع رو کنار بزنن. به همین خاطر اگه من بخوام خیلی خلاصه کنم چطور میشه مانع سرکوب رو کنار زد، باید در یک مبارزه سازمان یافته، یک اقدام سازمان یافته که الان در حال حاضر در یک سازمان رزم سازمان یافته که در کانون شورشی متکاسف شده، متمرکز شده، باید جمع شد، یک نیروی عظیمی رو ایجاد کرد که بتونه با سرکوب چیکار کنه؟ در بیفته. اگر به طور مشخص با جریان‌های انحرافی داریم میخوام روبرو کنیم، با قول معروف سیاست مماشات داریم، باید یک مقاومتی باشه که بتونه در عرصه بین‌المللی چیکار کنه؟ باش در بیفته. بنابراین اگه من خیلی خلاصه کنم، ما باید مقاومت سازمان یافته مردم ایران رو با سابقه 60 سالش تقویت کنیم.